میخوایم ببینیم کشور ترکیه داستانش چیه. تاریخ ترکیه. داستان ترکیه رو وقتی میخوایم ببینیم باید از داستان امپراتوری عثمانی شروع کنیم طبیعتاً دیگه. البته در اصل ترکیه تاریخ خیلی قدیمی تری داره. این سرزمینی که الان ترکیه، کشور ترکیه توش واقع شده، ولی ما حالا اونقدر قدیم نمیخوایم بریم. ترکیه کشوری که هم در آسیاست هم در اروپا، یعنی مرز دو قاره از تو خاک ترکیه میگذره. یه جایی که یکی از قسمت‌های مرز از تو خاک ترکیه میگذره، یا به عبارتی اونطوری که بیشتر توجه میکنیم معمولا بهش، از وسط این پل در استانبول میگذره، روی تنگه بوسفور. یک شهر که در دو قاره هست، یک کشوره که در دو قاره هست. و خیلی خیلی وقت پیشم این سرزمینی که ما الان بهش میگیم ترکیه اصلا دو قسمت بود. یکی آناتولی بود که اون قسمتی که در آسیاست، و بعدم یک ترکیه اروپایی. در زمان امپراتوری روم بود که اینا یکی شدن و شدن یک بخشی از امپراتوری روم که قبل از میلاد مسیح. امپراتوری روم بعضی وقتا فکر میکنیم به چیزی خیلی دور از ما، ولی امپراتوری روم قرنها همسایه ایران بود. همسایه های همیشه در جنگ هم بودن. امپراتوری روم با پارتها می جنگید در جنگ هایی که معروفه به جنگ های 682 ساله. مثلا ما جنگ 8 ساله میگیم، جنگ 30 ساله میگیم، جنگ 7 ساله میگیم. اینا جنگ‌های 682 ساله بود. سلسله های مختلف، حکومت های مختلف آمدن و رفتن و این درگیری ادامه داشت. امپراتوری روم با پارتها می جنگید، یه زمانی روم با ساسانیان، یه زمانی ساسانیان با امپراتوری بیزانس یا روم شرقی، که از نظر ایرانی‌ها همون امپراتوری روم بود دیگه، شرقی غربی نداشت. 682 سال اینا می جنگیدن تا اینکه آخرش هم اعراب مسلمان آمدن و هر دو رو شکست دادن و حکومت ساسانیان هم جمع شد و مناطق زیادی رو هم کم کم از بیزانس گرفتن. منتها تو این 682 سال خیلی اتفاقای دیگه هم افتاد. از جمله این که همونطور که ما تو چند تا ویدیو دیگه گفتیم، پایتخت امپراتوری روم منتقل شد به شهر بیزانتیوم. از کجا؟ از روم. این کارو کی کرد؟ امپراتور روم کنستانتین کرد. کنستانتین کبیر، امپراتور قرن 4 روم. خیلی هم امپراتور مهمیه. ایشون کسیه که اولین امپراتور رومه که مسیحی شد و خیلی هم تغییرات ساختاری ایجاد کرد. در نگاه بعضی از مسیحی‌ها اصلا قدیس حساب میشه ایشون. ما اینجا کاری که باهاش داریم همینه که پایتخت رو از روم آورد به شهر بیزانتیوم و اسم این شهر هم به افتخار این امپراتور کنستانتین شد کنستانتینوپل، یا همون قسطنطنیه، یا به قول امروزی ها استانبول. گفتن اصلا استانبول روم جدیده. مرکز امپراتوری روم باید اینجا باشه، شهر جدید، یعنی روم جدید این کنستانتینوپل باید باشه. بعدن ولی در امپراتوری روم اختلاف شد و جدا شدن و دو تیکه شدن و یکی شد امپراتوری روم شرقی، یکی شد امپراتوری روم غربی. بعدن هم مثلا امپراتوری روم غربی جمع شد، همین امپراتوری روم شرقی موند. خودشون میگفتن ما امپراتوری رومیم، شرقی غربی نمیدیدن، ما ادامه همونیم. در ایران هم بهشون میگفتن امپراتوری روم، منتها این اواخر دیگه مورخین به اونا میگن امپراتوری بیزانس، نمیگن روم شرقی، میگن بیزانس، به خاطر همون اسم سابق شهر استانبول حتما دیگه. حالا البته بعدن که تاریخ اروپا رو بیشتر ببینیم دلایل دیگرش هم مشخص تر میشه، ولی خلاصش این که این قسطنطنیه شد مرکز امپراتوری بیزانس. بخشی از ترکیه امروز تو این امپراتوری بیزانس بود، یه بخشش هم مال ساسانیان بود، یعنی همون جنگایی که گفتیم سر همین چیزا بود دیگه. همینجا هم هی با هم جنگیدن و همون 682 سال و بعدش هم که اعراب آمدن و هر دو رو شکست دادن و یعنی شکست‌های سختی به روم هم تحمیل کردن، ساسانیان هم که جمع شدن. اما ما داریم میگیم امپراتوری روم، داریم میگیم رومی ها، داریم میگیم این بیزانتیوم یه شهر یونانی بود. چرا این شد ترکیه؟ ما الان داریم میگیم ترکیه، سرزمین مردمان ترک. اینا از کجا آمدن و از کی آمدن اینجا؟
درباره این بحث زیاده عموما، ولی میگن که از آسیای مرکزی آمدن. بعضیا میگن که خانها و آتیلا اینا ترک بودن که آمدن اروپا رو گرفتن در قرن 5. من وارد اونش نمیشم، تخصصشو ندارم واقعا، اونقدر مطالعه ندارم که بتونم مثلا یه خورده مطمئن بگم. توی کامنت ها احتمالاً همه جور نظریه‌ای مطرح میشه، همونجا میتونید چیزهای مختلفشو ببینید. اون چیزی که من فهمیدم از تاریخ اینه که مردمان ترکیک پیپل، اونطوری که تو انگلیسی میگن، از آسیای میانه امروز آمدن به سمت غرب، به فلات ایران، به آناتولی و بعدم به شرق اروپا. یه دوره هایی هم میدونیم امپراتوری‌های قدرتمند ترکی ایرانی داشتیم، مثل سلجوقیان. مسلمان بودن، ترک تبار بودن، فرهنگ ترکی ایرانی داشتن. امپراتوری سلجوقیان که در اوجش، برای اینکه مثلا بخوایم منطقه‌شو ببینیم، همه ایرانو داره، افغانستان رو داره، ترکیه رو داره، یه بخش بزرگی از عراق امروز رو داره. یه همچین امپراتوری رو داریم دربارش صحبت میکنیم. در جنگ‌های صلیبی هم خیلی فعاله. سلجوقیان جایگزین میشن بعداً با خوارزمشاهیان و آل بویه و بعداً همه اینا رو در کنار خلافت عباسی که اون طرفتر بر بغداد بود و اینا، همه اینا رو مغول‌ها میان جمع میکنن و بعد این وسط مسطا یک گوشه‌ای در یک بیلوکی در آناتولی، یک امارتی، یک قدرت محلی درست میشه به دست جنگاوری به نام عثمان. ما میخوایم ببینیم داستان امپراتوری عثمانی شروعش چیه دیگه. درباره خود بزرگوار ما چیز زیادی نمیدونیم. هرچی هم که میدونیم انگار خیلی بعد از مرگش نوشته شده. اون موقعی که میخواستن بگن که بنیانگذار ما چنین بود و چنان بود و اینا، اون موقع اینا رو نوشتن. و اینم به نظر من خیلی جالبه که خیلی طرف معروفه در تاریخ، اسمش خیلی مونده، امپراتوری عثمانی میگیم، همش داریم برمیگردیم به اون عثمان دیگه، ولی از خودش تقریبا هیچی نمونده بجز همین اسمش. بجز اسمش چیز زیادی نمونده و اسمش هم کم چیزی نیست دیگه. 623 سال این امپراتوری دوام داشته. 623 سال امپراتوری عثمانی یا دولت علیه عثمانی. خیلی طولانیه، خیلی طولانیه. از قرن 14 تا اوائل قرن 20 جنوب شرقی اروپا، غرب آسیا، شمال آفریقا، یعنی در 3 قاره. خیلی طولانی، خیلی با دوام و خیلی قدرتمند در یک سری مقاطعی، خیلی خیلی قدرتمند، خیلی بزرگ. قرن 14 وقتی میگیم شروع شده، یه دیدی داشته باشیم. قبل از اینی که اروپایی‌ها به آمریکا برسن، امپراتوری عثمانی شروع میشه. قبل از اینکه آمریکا رو اصلا پیدا کنن اروپایی‌ها، قبل از اینکه صفویان در ایران به قدرت برسن، اون موقع میاد صفویان و هست و قدرت داره تا قرن 20. تو ذهن ما ممکنه امپراتوری عثمانی که بگیم خیلی فکر کنیم مال خیلی خیلی قدیمه، ولی به قول این توییتر میگه که شرکت نینتندو و امپراتوری عثمانی اینا 33 سال در کنار همزمان در جهان حضور داشتن. ربطی به هم نداشتن ها، ولی همزمان تو این دنیا هم نینتندو بوده، هم امپراتوری عثمانی بوده. این حالا هم درباره عثمانی کلی چیز بهمون میگه، هم درباره نینتندو، ولی حالا اینجا صحبت عثمانیه. خلاصش این که این آقای عثمان و مردانش راه افتادن، جنگاورم بودن، شروع کردن شمشیر زدن و بعد اینا کم کم قوی شدن و یک پیروزی های به دست آوردن. همزمان هم شد قدرت گرفتن اینها و پیروز شدن اینا در اطراف خودشون با ضعیف شدن امپراتوری بیزانس. قدرت مرکزی بزرگ بود، اینا از تو اومده بودن، جنگجویان ماهری بودن، اومدن و گرفتن. درست هم نمیدونیم واقعا رمز موفقیتشون چی بود، منابع دست اولم کم داریم، ولی میدونیم شمشیر زدن و پیش رفتن تا اینکه خیلی بپریم جلو. در 1453 در زمان سلطان محمد فاتح، یکی از معروفترین سلطان‌ها، امپراتورهای عثمانی، دیگه پایتخت بیزانس رو هم گرفتن. یعنی قسطنطنیه افتاد دست مسلمونا شدن حاکم استانبول. خیلی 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 این تاریخ مهمیه. 1453 خیلی به این عدد باید تو ذهنمون بمونه، از سالهای بسیار مهم تاریخ منطقه ماست. و بعدم جالبه دیگه، وقتی سلطان محمد فاتح آمد، فاتح هم به خاطر همینه که قسطنطنیه رو فتح کرد، وقتی که آمد اینجا رو گرفت، پایتخت امپراتوری رومو داره میگیره. این خیلی حرف بود. گفت من اصلا قیصر رومم، من امپراتور رومم.
تا آخر عمرش هم اینطوری بود که ما جانشین امپراتوری بیزانس نشدیم، که ما ادامه اونیم. حالا من شدم امپراتور بیزانس. و اصلا بعدش عزم خود روم کرد، گفت حالا اینجا رو گرفتیم باید بریم روم. سالها ترکان عثمانی تلاش کردن که از جنوب ایتالیا وارد بشن برن رومو بگیرن. در زمان ایشون اینا رفتن صربستان رو گرفتن، بوسنی رو گرفتن، مولداوی رو گرفتن، آلبانی رو گرفتن، یک نواحی از جنوب ایتالیا رو رفته بودن توش، ولی دیگه اونجا گیر کردن و بعدا هم که سلطان محمد فاتح مرد، این سپاهشون هم که میگم تو شبه جزیره ایتالیا رفته بودن جلو، سرشون رو انداختن پایین و از همون راه دریا برگشتن. داریم درباره چه دورانی صحبت میکنیم؟ در ایران اون موقع چه خبره؟ شاه اسماعیل هنوز نیومده. شاه اسماعیل 1500 میاد. صفویان هنوز نیومدن. 50 سال مونده. وقتی که عثمانی میره استانبول رو میگیره، صفویان هنوز 50 سال مونده که کارشون شروع بشه. حکومت مرکزی قدرتمندی هنوز در ایران نداریم. در غرب ایران ولی همسایه قدرتمندی داریم که هم در اروپا و هم در شمال آفریقا داره عمیق نفوذ میکنه و مرزهاش رو میبره جلو. رفته با بلغارا جنگیده، با سربا جنگیده، گفتیم بالکان رو گرفته، مقدونیه رو گرفته، لهستان، مجارستان، و داره پیشروی میکنه به سمت اروپا. البته این اسمایی که من میگم دقیقاً منطبق نکنیم به نقشه امروز دیگه. ما میگیم برای اینکه تقریب به ذهن بشه که داریم درباره چه منطقه‌ای صحبت میکنیم. واقعاً اینطوری که مرزها اینجایی که امروز هست طبعاً میدونیم دیگه، اینا اینجا نبوده. منتها این دوره‌ایه که توش عثمانی نیروی دریاییش خیلی قویه و در رقابت با پرتغالی ها. عثمانی کلا نیروی نظامی خیلی قدرتمندی بوده، چند قرن خیلی قدرتمند بوده، مخصوصا در نیروی دریایی. بعد عثمانی وقتی کنترل این مسیر آسیا و اروپا رو میگیره دست خودش، قوی‌تر و ثروتمندتر هم میشه. خب این سرزمین ها هستن، بعد این شاهراه ارتباطی شرق و غرب هم دستشه دیگه. دوران شکوه و ثروت عثمانی شروع میشه. در زمان سلطان سلیم فتوحات رو یه خورده حالا از شرق هم ادامه میدن. این دیگه اون وقتیه که شاه اسماعیل هم این طرف شاه شده. یه مقدار داستان کلکل این دوتا رو گفتیم در ویدیوی شاه اسماعیل که اون برای این نوشته بود که تو این منشیای تو چی میزنن که اینطوری نامه مینویسن واسه من، بده تریاک نابو بکشن حالشون جا بیاد. و بعدم داستان چالدوران و شکست شاه اسماعیل و بعد گرفتن مصر، بعد قدرت گرفتن بیشتر نیروی دریایی عثمانی در دریای سرخ و سرشاخ شدن عثمانی با پرتغالی ها در دریا. مخصوصا وقتی مصر رو گرفتن، مسیر تجارت ادویه افتاد دستشون و بعدم از اونجا دوباره راه باز شد رفتن سمت الجزایر. الجزایر هم شد یکی از ایالت‌های عثمانی. همینطوری عثمانی داره بزرگ میشه در شمال آفریقا هم. یک سلطان بزرگ دیگه عثمانی سلطان سلیمان بود. سلیمان کبیر، سلیمان قانونی. این هم خیلی پادشاه بزرگی بود. دو تا پشت هم از این پادشاه‌های خیلی بزرگ داشتن و این دو تا پشت هم بودنش خیلی مهمه دیگه، چون این دوره رو اون وقت تبدیل میکنه به یه دوره طولانی خیلی قدرتمند و خیلی درخشانی. سلطان سلیمان اون کسی که بلگراد رو میگیره، یه بخشایی از مجارستان و امروز رو میگیره و راهی وین هم میشه. 2 بار خیز برمیداره که وارد وین بشه ولی موفق نمیشه و دیگه همون دروازه های وین میشه ته پیشروی عثمانی در اروپا. از اون توتر دیگه هیچ وقت نمیتونن برن. در شرق هم که با صفویان کشمکش مداوم دارن، از قفقاز، ارمنستان و گرجستان و آذربایجان و اینا تا کردستان و شرق عراق امروز و بغداد و بین النهرین، و براشون هم مهمه که دسترسی کشتیرانی داشته باشن به خلیج فارس، بتونن با کشتی برن پایین تا خلیج فارس. دعوای مرزی، دعوای بین عثمانی و ایران یه مقدار زیادیش هم سر همین کشتیرانی در رودخانه بوده. وقتی که سلطان سلیمان کبیر، سلیمان د مگنیفیسنت، سلیمان قانونی مرد، امپراتوری عثمانی قشنگ در 3 قاره گسترده بود. با فرانسه متحد شده بود، رفته بودن نیس رو برای فرانسه گرفته بودن، یه بخشایی از مجارستان رو به کمک هم برای عثمانی گرفته بودن، نیروی دریایی قوی، کنترل زیاد عثمانی روی دریای مدیترانه و پنجه به پنجه در سطح جهانی، پنجه به پنجه اتحادیه ایبریان یونیون، یه اتحادی بود بین اسپانیا و پرتغال.
اسپانیا و پرتغال یه دوره هم شده بودن یک کشور با هم، خیلی هم قوی بودن و از نظر جمعیت و از نظر سطح تکنولوژی و امکانات اقتصادی و اینها، این ایبریا و عثمانی واقعا شونه به شونه هم بودن. و از اون ورم اینا میگفتن که ما خلیفه ایم، سلطان ما خلیفه است، جانشین پیغمبر اسلامه. اونا هم میگفتن در جنگ‌های صلیبی صلیب دست ما بوده، پس همین این جنگه یه خورده اون حالت هم به خودش گرفته بود، زورشون هم به هم نمیرسید ولی بالاخره پنجه در پنجه هم بودن. اختلافشون هم حالا میگم یه جنبه دینی پیدا کرده بود. تسلط روی شاهراه‌ها، گذرگاه‌های مهم بود. پرتغالیا می آمدن آفریقا رو دور می زدن برن سمت اقیانوس هند، سر راه مثلا یه انگولکی هم به عثمانی میکردن، یه جنگی سعی میکردن با ممالک عثمانی را بندازن. اینجا با هم سرشاخ میشدن، در مدیترانه با هم میجنگیدن، در مالت با هم میجنگیدن، در اقیانوس هند با هم میجنگیدن. فیلیپین مسلمون بود، اینا رفته بودن مسیحیشون کرده بودن. تو اندونزی سلطنت مسلمانی بود، سر اون با هم دیگه میجنگیدن. همیشه در حال رقابت بودن در جاهای مختلف. و حواسمون باشه که عثمانی وزن دینیش هم زیاده، وزن اسلامیش هم زیاده. عثمانی یک حکومتیه، یک کشوریه که قبله اول مسلمونا و قبله دوم مسلمونا توشه، یعنی هم اورشلیم یا بیت المقدس توشه، هم مکه توشه، هر دو در قلمرو عثمانی هن، به اضافه کلی جاهای دیگه. برای همین جای مهمیه برای مسلمان ها، خیلی خیلی کشور امپراتوری خیلی خیلی مهمیه، خیلی سرزمین های اسلامی توشه. کجای تاریخ هستیم؟ قرن 15 و 16 ایم و داریم میگیم قرن 15 و 16 مجموعاً خوب بود برای ترکیه امروز، تا اینکه امپراتوری عثمانی، تا اینکه در قرن 16 عثمانی ها مثل دولت های دیگه درگیر تورم شدن و بحران های اقتصادی. البته خوب تونستن یه مانورایی بدن قدرتمند از بحرانا بیان بیرون، ولی اون دوره‌ایه که چون کشورهای اروپایی دستشون رسیده بود به منابع جدید ثروت در دنیای جدید، اونایی که دستشون نرسیده بود و مستعمره نداشتن، اونایی خورده دچار مشکل شده بودن. عثمانی کار مهمی که اون مقطع کردن اینه که میگن مرکز زدایی کردن، یعنی اختیارات حکومت‌های محلی رو زیاد کردن. قبلا انگار میگفتن که این دوره افول عثمانیه. الان ولی نگاه اهل تاریخ، تاریخدانها یه خورده عوض شده، میگن نه، اتفاقا این دوره‌ای که با این کاری که کردن قوی تر شدن، هم قدرت کلیشون زیاد شد، هم یک شهرایی توی امپراتوری عثمانی خیلی اهمیت پیدا کردن. مثلا ما قبلا توی ویدیوی دیگه گفتیم که قهوه چطوری در قرن 17 عالمگیر شد. قهوه مرکز تجارتش در قاهره بود. قاهره در مصر امروز، اون روز یکی از شهرهای مهم عثمانی بود. به خاطر تجارت قهوه رونق خیلی زیادی گرفت. پس یه سری شهرهایی توی عثمانی، بجز اینکه عثمانی کلیتش قدرتمند داشت میشد، قدرتش رو حفظ کرده بود، یک سری شهرهایش هم رونق خیلی خوبی گرفتن. وقتی درباره قرن 16 حرف میزنیم یه نکته دیگه هم هست. سرشاخ شدن عثمانی با روس‌ها هم در قرن 16 یک اوجی گرفت. دو بار خیلی جدی، خیلی بد با هم درگیر شدن. یه بار اصلا رفتن مسکو رو در 1571 آتیش زدن. یه مدتی خلاصه میتازوندن در شرق اروپا، از روسیه تا قبرس تا مالت تا ونیز در حال جنگ و مبارزه بودن. قبرس رو همون موقع گرفتن، قبرس که الان هم سرش خورده‌ای دعوا و درگیری هست. مالت رو همون موقع رفتن که بگیرن و البته نکته مهم اینه که 4 ماه محاصره کردن مالت رو و موفق نشدن بگیرنش. و همین شکست عثمانی ها در مالت، اون تصویر شکست ناپذیری رو که عثمانی ها در چشم اروپایی ها داشتن شکست. این نبرد مالت یا محاصره ناموفق مالت یک فصل مهمیه در جنگ های مسلمان ها و مسیحی ها در دریای مدیترانه، چون اونجا معلوم شد که عثمانی همه جا نمیتونه پیروز بشه، ممکن هم هست که موفق نشه. اواخر قرن 16 دیگه معلوم بود که این همه توسعه طلبی در شرق و غرب با این فاصله زیاد جنگیدن داره خیلی فشار میاره به عثمانی. ضمن این که اروپایی‌ها هم کم کم داشتن مسیرهای جایگزین رو پیدا میکردن،
برای تجارت ادویه که مهم بود، دیگه الان کاملا وابسته به عثمانی نبودن. اون دماغه امید نیک رو پرتغالیا الان پیدا کرده بودن، یعنی فهمیده بودن شما همین کنار آفریقا رو بگیری بری پایین بری پایین بری پایین، میتونی دور بزنی بری هند، مجبور نیستی از خاک عثمانی بری. و این خب خیلی مهم بود در دنیایی که کانال سوئز هنوز نداره. اینکه شما یه راه پیدا کنی که از اون زیر بتونی بری به هند که مسیر تجارت خیلی مهمی بود، کشف آفریقای جنوبی یا کشف دماغه امید نیک، اصطلاحاً کشفشون بالاخره اون که اونجا بود، ولی کشفش به دست پرتغالی ها اتفاق مهمی بود و اتفاقا باز دوباره باعث جنگ های بینشون شد. این همون نقطه‌ایه که آفریقای جنوبی رو واسه دنیا مهم میکنه دیگه. حالا کاملترش رو توی یه ویدیوی دیگه تو کانال میتونید ببینید. این سالهای ابتدای قرن 17 سالهاییه که یک تغییری هم اتفاق میفته در مرزهای شرقی عثمانی. اینجا سالهای شاه عباس صفویه. وقتی که عثمانی سخت درگیر جنگ با مسیحی‌ها در اروپا، در جنگ‌هایی که بهش میگن The Long War، جنگ‌های 13 ساله، از اون ور مشکلات و شورش‌های داخلی هم داره اذیتش میکنه، منتها همچنان شکست خاصی نمیخوره، چیز خاصی از دست نمیده، تا اینکه در نبرد با شاه عباس صفوی که انگار مثلا منتظر بوده ببینه کی موقعیت مناسب پیش میاد برای حمله، دیگه وقتی که میبینه که میشه با فرماندهی علاوردی خان حمله میکنه و مرزهای ایران عثمانی رو جابجا میکنن و یک شهرایی در این مقطع، یک شهرایی از عثمانی منتقل میشه به ایران دیگه برای همیشه. این اون زمانی که اولین عهدنامه‌ای نوشته میشه بین ایران و عثمانی که توش عثمانی‌ها یک سری سرزمین از دست میدن. اروپایی‌ها 80 سال بعد تونستن که در یک معاهده‌ای از عثمانی زمین بگیرن. این عهدنامه خیلی مهمی هم هست برای ایران. نکته جالبش برای من اینه که صفحه ویکی‌پدیای فارسیش، عهدنامه دوم استانبول، صفحه ویکی‌پدیای فارسیش در واقع ترجمه صفحه ویکی‌پدیای انگلیسیه که خیلی هم مختصر و خیلی هم کوتاهه. فکر میکنم که باید یه خورده مفصل تر از این باشه. برای ما مهمتر از این حرفاست این عهدنامه. بگذاریم. تو این قرن 17 عثمانی‌ها یک کار مهم دیگه هم کردن. در واقع بعضی‌ها میگن اگه این کار رو نکرده بودن، با این وسعت و این همه دشمن و این پراکندگی و تنوع، همون موقع کار عثمانی ساخته شده بود. اما عثمانی‌ها شروع کردن دست زدن به یک تغییرات بزرگی. درباره تجربه‌های اصلاحات در عثمانی، روند توسعه و اصلاحات و نوسازی در عثمانی ترکیه، حالا باید بعداً یک جای دیگری صحبت کنیم چون به ما خیلی مربوطه. ولی الان فقط خیلی خلاصه اینو بگیم که این دوره شروع کردن به تغییراتی دادن. این همون دوره‌ای که توش مثلا یه چند ده سالم زنها قدرت میگیرن در دربار عثمانی، بهش میگن سلطنت زنان. یه دوره‌ای داریم که وزیرها، وزیر اعظم‌ها خیلی قدرت میگیرن و بعد در پایان همین دوره برای سومین بار و آخرین بار ترک‌ها دوباره خیز برمی‌دارن که برن وین رو بگیرن. این دفعه دیگه شکست خیلی بدی می‌خورن و اصلا در نتیجهش یه سری شهرهای اروپایی رو که داشتن دیگه برای همیشه از دست میدن، از جمله یک سری بخشایی از مجارستان و از اسلواکی رو، از صربستان امروز و ترانسیلوانیا رو، ترانسیلوانیایی که اسمش برای اونایی که چنل بی رو گوش میدن آشناست، زادگاه آتیلا امروشه. اینا رو اون موقع عثمانی از دست میده. قرن 18 برای عثمانی میشه دوران جدیدی. اون درگیری‌های قدیمی و چند قرنشون با اتریش ادامه دار هست. یه گرفتاری جدیدی هم پیدا شده به نام روسیه، امپراتوری روسیه. بریتانیا هم از اون ور قدرتش داره زیاد میشه. مستعمره‌دارای بریتانیایی و فرانسوی میان شمال آفریقا هم، الجزایر هم، مصر هم، اینا رو کنترلش رو از عثمانی میگیرن و کم کم قدرت عثمانی از اون ور شروع میشه محدود شدن و هی بر میگردن اینا به سمت همین منطقه ترکیه امروز. ولی یه خوری بریم از جنگ و کشورگشایی و اینا فاصله بگیریم، ببینیم که به غیر از اینها در ترکیه چه خبره. چون اینم جالبه، مخصوصا برای ما جالبه که ببینیم که بقیه چیزها در ترکیه داشته چطوری تغییر میکرده. مثلا چی؟ مثلا ماشین چاپ رو ببینیم. ماشین چاپ کی اختراع شده؟ در غرب قرن 15. حالا به چینش کاری نداریم. در غرب، در اروپا قرن 15 ماشین چاپ اختراع شده. همون قرن 15 هم به عثمانی میرسه. کی ولی اولین کتاب رو مسلمان‌ها چاپ میکنن؟ قرن 18. یعنی تا 300 سال بعد از این که ماشین چاپ به عثمانی میرسه کتابی چاپ نمیکنن.
مخالف شرعه. همون قرن 18 هم باز مخالفت هست، مخالفت علما هست. علما که میگیم منظورم دانشمندان نیستن دیگه، میدونیم علما که میگیم یعنی آخوندا، یعنی اهل عمامه. علما، اساتید هنر، اساتید خطاطی، رهبران مذهبی، اینا همه مخالف چاپ بودن. ولی یک وزیری دیگه بعد از 300 سال مخ یه سلطانی رو میزنه و اینا شروع میکنن به کتاب چاپ کردن، از جمله کتاب‌های مذهبی. 300 سال ماشین چاپ داشتن ولی مسلمان‌ها ازش استفاده نمی‌کردن در عثمانی. یا تو همین دوره اصلاحات شکست خورده، البته دانشگاه فنی استانبول راه میفته. برای اینکه مقایسه کنیم مثلا در ایران 100 سال بعدش هم ما هنوز دانشگاه نداریم. اونجا هم البته باز میکنن، علما مخالفت میکنن، میگن این کفره، یه مدت تعطیل میشه، یه مدت مخفی بازی داره تا اینکه بالاخره درست حسابی راه میفته. ولی یک سری اصلاحاتی دارن که عمدتاً موفق نیست. شکست‌های زیادی هم میخورن تو این قرن 18 از روس‌ها. پتر کبیر و کاترین کبیر و اینا آمدن در روسیه یک سری اصلاحاتی کردن، ما نکردیم و عقب افتادیم. ولی حتی اصلاحاتی که اینطوری بهش رسیدن هم به راحتی نتونستند اجرا کنن. مشکلات و مخالفت داخلی بود، میگفتن میخواین غربی بشین، کفر، و هم حالا این مشکلات بود، هم حسادت بین نیروهای مختلف بود. وقتی وارد قرن 19 شدیم، اصلاحات مختلف هم شکست خورده بود، عثمانی دیگه مشکلاتش کم کم یک شکل دیگه پیدا کرد. این داستان از سر درگیری با روسیه، متوجه فاصله‌ای که بین ما و غرب افتاده شدن و بعد میل اصلاحات، اراده اصلاحات پیدا کردن و بعد مخالفت‌های داخلی علیهش، این باز دوباره برای ما ممکنه خیلی آشنا باشه. حالا ما بعدن که داستان ایران رو هم بخوایم بگیم میبینیم که چقدر شباهت زیاده، تفاوت هم زیاده ولی شباهت هم چقدر زیاده. مشکلات عثمانی ولی چطوری شد در این قرن؟ اینطوری شد که در بالکان اول سرب‌ها، بعد بقیه دیگه شروع کردن ساز استقلال کوک کردن. سربستان و مونتنگرو و مولداوی و اینا یکی یکی رفتن به سمت استقلال و از همین موقع هاست در نیمه اول قرن 19 که به عثمانی دیگه میگن مرد بیمار اروپا، سیکمن یا پیرمرد بیمار اروپا. البته عثمانی در قرن 19 وا نمیده، دوره تنظیماتی داره که میرن به سمت مدرن کردن ارتش، بانکداری، سیستم قضایی دینی رو با یه سیستم سکولاری جایگزین کردن، حقوق برابر برای همه. از دل همین تعلیمات و تنظیمات و آموزش ها و فکرها هم هست که بعدن یکی مثل آتاتورک در میاد. در واقع مصطفی کمال آتاتورک فارغ التحصیل همین مدرسه است که بعد از جنگ جهانی اول از باقی مانده امپراتوری عثمانی این جمهوری ترکیه رو درست میکنه. این دوره قرن 19 هرچند اصلاحاتش خیلی اصلاحاتش شکست خورده حساب میشه، میوهش درسته که به عثمانی نمیرسه، ولی فهرست کارهایی رو که برای مدرن کردن انجام دادن اگر نگاه بکنیم، میبینیم قدم‌های بزرگی رو همون قرن 19 در ترکیه برداشتن و حالا اون موقع جواب نداده، ولی بعداً به دستاورد رسیدنش موکول شده به زمان آتاتورک. و این یه چیزی که وقتی ما گاهی آتاتورک رو با رضا شاه مثلا مقایسه میکنیم، که طبیعتاً همش میکنیم، خیلی همون یه اندکی هم که بدونیم شروع میکنیم مقایسه رو انجام دادن، پروژه نوسازی ترکیه رو با نوسازی ایران مقایسه میکنیم و بعد مثلا فکر میکنیم چرا یکی موفق‌تر، یکی ماندگارتر از اون یکیه. باید بهش به نظرم توجه کنیم که در ترکیه قبل از این که عثمانی فرو بپاشه، یک نهادسازی های، یک کارهایی شروع شده بود و پیش رفته بود، جلو رفته بود، از چاپ اسکناس تا مثلا باز شدن اداره پست، تا سیستم مالی، تا اینکه یه مجلس مانندی وجود داشته باشه که بعداً بشه پارلمان، تا پرچم، تا سرود ملی. اینا همه در نیمه قرن 19 اتفاق افتاد در عثمانی. سرشماری ملی، همون نفوس و مسکن، کارت ملی، دارالفنون، دارالمعلمین، وزارت بهداشت، وزارت آموزش، آکادمی علوم، دادگاه، شهرداری، برنامه‌ریزی شهری برای استانبول. یه جای دیگه ما درباره این اصلاحات ساختاری باید حرف بزنیم چون خیلی جالبه. خیلی از نهادها رو تو اون دنیا بنیان گذاشتن.
هرچند میگم اینا نتونست جلوی از بین رفتن عثمانی رو بگیره، ولی پیشرفت داشت، یعنی خیلی از نهاداش ساخته شد و این همزمان با اون دوره‌ای که مثلا امیرکبیر هم در تهران دارالفنون تأسیس میکنه. البته خب طول دوره‌ای که در ایران پروژه های اصلاحات و نهادسازی و اینا یه مقدار در ثبات موفق میشه، با طول دوره‌ای که در عثمانی میتونن این کارا رو بکنن و موفق بشن فرق میکنه، نتایجش هم فرق میکنه. منم حالا اونقدری نمیدونم که بخوام مقایسه دقیق بکنم، ولی یه چیزی که به ذهنم رسید و اینو از خودم دارم میگم اینه که حواسمون باشه اگر مقایسه میکنیم مثلا دستاورد آتاتورک با رضا شاه در قرن 20، حواسمون هم باشه که نقطه شروعشون چی بود. یعنی اون اصلاحات و نهادسازی که در قرن 19 انجام شده بود، هر کدوم از این کشورها رو به چه نقطه ای رسونده بود و بعد وقتی که چوب رسید، درباره توسعه فقط صحبت میکنیم، چوب رسید دست نفر بعدی و خواست ببره جلو، از کجا شروع کرده بود، فقط ته خطاشون رو با هم مقایسه نکنیم. تو عثمانی تلگراف راه میفته، راه آهن، کارخونه، بانک مرکزی، بانک عثمانی، جواز انتشارات خصوصی، قانون اساسی. ولی با همه اینا این اصلاحات قرن 19 کافی نبود. یعنی حال مرد بیمار اروپا بد بود، همه منتظر افتادنش بودن و همه که میگیم یعنی همه از جمله ایالت‌های داخلیشون، از عرب‌ها تا بالکانی‌ها، اروپای شرقی‌ها تا رقبای خارجیشون، فرانسه، انگلیس، روسیه. جنگ کریمه اصلا یه نگاه بهش اینه که سر این بود که ماترک این مرد بیمار اروپا این به کی میرسه، این تیکش مال کیه. فرانسه و انگلیس آمدن کمک ترکیه کردن در جنگ کریمه، کمک عثمانی کردن که جنگو به روسیه نبازه، نه به خاطر اینکه عاشق چشم و ابروی ترکیه بودن، به خاطر اینکه خودشون نمیخواستن همش به روسیه برسه. حالا این جنگ کریمه یه نکته خیلی جالبم که داره برای من اینه که باعث شد تاتارهای بومی کریمه منتقل بشن یا مهاجرت داده بشن به عثمانی و این در کنار مهاجرت بقیه مسلمانای صربستان و بوسنی و یونان و قفقاز و اینا، این خیلی بعدن انگار نقش داره در شکل دادن ترکیب جمعیتی ترکیه امروز. وقتی در 1922 ترکیه درست شد، نصف جمعیتش فرزندان مسلمانای مهاجر از همین منطقه ها بودن و این خودش خیلی به نظرم داستان جالبیه. من پیشنهاد میکنم اگر دوست دارید یه لینکی پایین صفحه هست، توی اون بخونیدش این داستان رو. یه خورده به نظرم دید من رو یه خورده تغییر داد درباره شکل گیری ترکیه. این اصلاحات قرن 19 ولی اینو داشتیم میگفتیم که افاقه نکرد. مرد بیمار اروپا بیمارتر شد، ضعیفتر شد و وقتی در 1914 در اوایل قرن 20 جنگ جهانی اول شروع شد، جنگ بزرگ شروع شد، عثمانی دیگه واقعا نه در اروپا جایگاهی داشت، نه در شمال آفریقا جایگاهی داشت. 28 میلیون جمعیت داشت، 17 میلیونشون تو همین ترکیه امروز بودن. 28 میلیون جمعیت، 17 میلیونشون تو همین مرزهای ترکیه امروز بودن. بقیه‌شون هم در عراق و فلسطین و لبنان و سوریه و اردن و البته شبه جزیره عربستان. داستان جنگ جهانی اول و جاهای دیگه گفتیم و میگیم. یه ویدیو هم داریم که عثمانی چطور وارد جنگ جهانی اول شد. یه ویدیو هم داریم درباره آتاتورک و حالا بازم درباره ترکیه صحبت میکنیم. این بقیه ویدیوهای مربوط به ترکیه هم اگه تونستیم اینجا لینک کنیم پیشنهاد میکنم که ببینین. اگه نه تو کانال یوتیوب بی پلاس یکم بگردین پیداشون میکنید. این یک مثل همیشه نگاه نه چندان عمیق نه کاملا گسترده بود به داستان ترکیه و داستان امپراتوری عثمانی. من علی بندری هستم، این کانال یوتیوب بی پلاس. اگر که امیدوارم چیز اشتباهی اینجا نگفته باشم، ولی یادآوری میکنم که من متخصص این موضوعات نیستم. این رو نتیجه یک کنجکاوی اولیه من بدونید. اگر شما متخصص هستین و چیز اشتباهی دیدید، من خیلی خوشحال میشم که توی کامنت ها بگید. منم خوشحال میشم و یاد میگیرم و برای بعد هم اشتباهات رو سعی میکنیم کمتر کنیم. خیلی هم ممنون که ویدیو رو دیدید.